ملک جوانبخت، اگر به خاطر داشته باشید شب گذشته در مورد پیدا شدن جسد زنی درون صندوق حکایت کردم و اینکه جسد توسط حاکم شهر پیدا شد و او وزیر خود را مأمور نمود تا قاتل را بیابد. که قاتل همسر همان زن بود؟ بله سرورم. و اینکه آن مرد جوان به خاطر شنیدن دروغی از زبان غلامی سیاه همسر خود را به قتل رسانده بود، چون فکر میکرد همسرش به او خیانت کرده است. که این بار حاکم وزیر را مأمور نمود تا غلام را که چنین فتنه‌ای به پا کرده بود را پیدا کند. و غلام کسی نبود جز ریحان که وزیر حاکم اربابش بود و همه این اتفاقات به خاطر ربودن سیلی توسط ریحان غلام رخ داد. آری، وزیر برای نجات جان غلام خواست برای حاکم حکایتی بازگو کند که قرار است امشب این حکایت را برایم بگویی. آغاز کن، مشتاق شنیدن هستم. امر سرورم را به جا می آورم. ای ملک کامکار، نام حکایتی که امشب میگویم این است: نورالدین و برادرش شمس الدین. روزی روزگاری در مصر پادشاهی دادگر فرمان میراند که وزیری با خرد و چاره‌گر داشت و وزیر نیز 2 پسر ماه رخسار. پسر بزرگتر شمس الدین نام داشت و پسر کوچکتر نورالدین که از نظر زیبایی برتر از برادر بزرگتر خود بود. باری از اتفاق روزگار پدرشان بمرد و شاه دچار اندوه شد. پس آن 2 پسر را نزد خود خواند و به آنها جامه و رتبه داد و به آنها گفت که شما باید جای پدر بنشینید. یعنی هر 2 پسر را وزیر خود ساخت؟ آری، هر یک از آنها به نوبت 1 هفته در مقام وزیر خدمت می کردند و هر زمان که شاه آهنگ سفر می کرد یکی از آنها با او می رفت تا اینکه روزی شاه دوباره آهنگ سفر کرد و این بار نوبت شمس الدین بود که با او برود. پس به دیدار برادر کوچک خود رفت. برادر جان، دوست دارم من و تو در یک شب همسر اختیار کنیم. هرچی تو بفرمایی من با تو همراهی همداستانم. اگر خواست خدا باشد هر 2 دخترانی را به عقد خود در میآوریم و سپس دوست می‌دارم در یک زمان صاحب فرزند شویم. زن تو پسری زاید و زن من دختری و ما این 2 را به عقد و همسری یکدیگر در میآوریم، چرا که دختر عمو و پسر عمو هستند. ای برادر، از پسر من برای دخترت چقدر مهریه میخواهی؟ 1000 دینار و 3 باغ و 3 پارچه ده مهریه دخترم است که از پسر تو خواهم گرفت. و اگر پسرت غیر از دختر من همسری دیگر نیز اختیار کند عقد او روا نخواهد بود. این چه مهریه است که تو برای پسرم به عنوان شرط ازدواج معین میکنی؟ مهریه است دیگر. مگر جز این است که ما برادر و فرزند یک پدریم و هر 2 وزیریم و مقام و رتبه ما یکسان است؟ درست آن است که تو دخترت را به عنوان هدیه و بدون مهر به پسر من پیشکش کنی. تو خود برتری پسران را بر دختران میدانی و یادت باشد که برخلاف فرزند تو که دختر است، فرزند من پسر است. این چه سخنی است که میگویی؟ این چیزها بین فرمان روایان و امیران معنا ندارد. اما تو داری با من همان رفتاری را میکنی که میگویند اگر کسی بخواهد خریداری را دست به سر کند بر بهای متاع خویش میافزاید و بهای گرانی روی آن میگذارد. میبینم که تو چنان رفتار میکنی که گویی پسر تو از دختر من بهتر است. همین نشان میدهد که خرد و فهم درستی نداری و از تربیت و اخلاق نیز بوی نبرده ای. تو شراکت و همدستی مرا در وزارت به من گوشزد میکنی، در حالی که من فقط به این دلیل تو را در وزارت با خود همراه کردم که دلم بر تو میسوزد. تو ماری. اما اکنون که هرچه خواستی بر زبان آوردی و زیاده گویی کردی، به خدا دخترم را به پسرت نخواهم داد، حتی اگر هم وزن اون طلا بدهی. من دخترت را برای پسرم نمیگیرم. من هم پسرت را به دامادی نمیپذیرم.
و اگر قصد سفر نداشتم و همراه شاه نبودم تو را ادب میکردم، اما چون از سفر بازگردم این کار را خواهم کرد. خواهیم دید. بیشکی از سر با این زین و یراق باید از آن وزیر یا پادشاهی باشد. آهای دربان، به نزد من بیا. درود بر وزیر با تدبیر شهر بصره. با من امری داشتید سرورم؟ بگو بدانم صاحب این اثر کیست و چگونه شخصیتی است؟ آقای من صاحب این اثر مرد جوانی زیبا رخسار، میگوید بازرگانزاده است، مردی است با وقار و سنگین و رفتاری معقول دارد. اما اکنون درون کاروان سراست؟ بله سرورم. پس مرا به نزد او ببر. از این سو بیایید. برویم. در اینجا اقامت دارد. ارباب جوان بیرون بیایید، وزیر ما میخواهند شما را ببینند. چه شده؟ گفتی چه کسی به دیدارم اومده؟ درود خداوند بر تو فرزند. من میخواستم بدانم کیستی و از کجا آمده ای و سبب آمدنت چیست؟ و درود خداوند بر شما. من از مصر آمدم. پدرم در آنجا وزیر بود که مدتی است دیگر او را ندارم، چرا که به دیار حق رفته و برادری دارم که با او دچار اختلاف شدم. پس تصمیم گرفتم مصر را ترک کنم و تا از تمامی شهرها و کشورها دیدن نکردم به آنجا باز نگردم. ای جوان، از هوا و هوس خیش پیروی نکن که تو را به سوی مرگ خواهد کشانید، زیرا که کشورها ناامن و آشفتند و میترسم دچار پیش آمد ناگواری شوی. اکنون نیز تمام وسایل خود را جمع کن و با من به منزلم بیا که اینجا جای بزرگزاده ای چون تو نیست. برو. فرمان بردارم، همکنون. من مردی سال خوردم و پسری ندارم و در این چند روز که میهمانم بودی تو را به نیک رفتاری شناختم. خداوند به من دختری داده است که در حسن و جمال همانند توست و تا به حال خواستگاران بسیاری داشته است که جواب کردم. راستش محبت تو در دلم افتاده است. بگو بدانم دوست داری دختر مرا به همسری خود بگیری؟ در صورتی که این سخن مرا بپذیری با هم به نزد حاکم بصره می رویم و من به او خواهم گفت که این جوان برادرزاده من است و اینک او را به حضور آوردم تا به جای من به وزارت بنشیند. همچنین در خانه من زندگی می کنی و همدم من خواهی بود. خب فرزند، بگو بدانم میپذیری؟ هرچه بفرمایید فرمان بردارم. پس نورالدین خوش اقبال بود. آری سرورم. بگو بدانم بعد از آن چه شد؟ یا به وزارت بصره رسید؟ ای ملک جوانبخت، وزیر حاکم بصره عروسی مفصلی برای نورالدین و دخترش به پا کرد و نورالدین را به عنوان برادرزاده خود به همه معرفی کرد. در این میان چه بر سر برادرش شمس الدین آمد؟ شمس الدین که
از سفر بازگشت برادر خود را نیافت و سراغ او را از غلامانش گرفت و آنها به او گفتند از روزی که او با شاه به سفر رفت نورالدین نیز سوار بر استری آراسته شده و به خارج از شهر رفته و چون گفته بود کسی در پیش نرود پس تا به آن روز از او بیخبر. عجب. شمس الدین از دوری برادرش پریشان شد و با خود گفت بیشک رفتن نورالدین به این علت بوده که در شب سفرم با شاه بر او خشمگین شدم و سخنان تندی بر زبان راندم. پس به نزد شاه رفت تا اشخاصی را به جستجوی نورالدین بفرستد و شاه چنین کرد. نورالدین را یافتند؟ خیر سرورم، هرچه جستجو کردند هیچ اثری از او نیافتند تا جایی که شمس الدین از یافتن برادرش ناامید شد. بعد از مدت زمانی که گذشت شمس الدین دختر یک بازرگان مصری را به همسری خود درآورد و وصلت شمس الدین در این سو برابر بود با وصلت برادرش نورالدین در بصره و از بازی روزگار همسران هر دو در یک زمان باردار شدند. شمس الدین صاحب دختری شد و نورالدین صاحب پسری که او را بدرالدین نام نهادند. پیشگویی شمس الدین محقق شد. آری سرورم. و اما سالها گذشت. پسرم بدرالدین به نزد من بیا. بله پدر. چه امری دارید؟ من در تمام این مدت تمام تلاش خود را کردم تا تو را به بهترین شکل پرورش دهم. از دانشمندان تا دانایان علوم مختلفه استادان تو بودند. آرام باش پدر جان. پس از من با الطافی که حاکم بر تو داشت بر مسند وزارت خواهی نشست. میدانم، اما برای من زود است. پسرم به سخنم گوش فراده و به یاد بسپار و بدان من برادری به نام شمس الدین دارم که در مصر وزیر است و من از او جدا شدم. ناخواسته و بی هدف از مصر به بصره آمدم. بیا این کاغذ را بگیر. تمام داستان زندگی من است. پدر جان حالت خوب خواهد شد. این وصیت‌نامه من نیز است. از آن به خوبی نگهداری کن، زیرا در آن اصل و نسب و تیره و طایفه تو را بیان کردم. حتما پدر جان. اگر مشکلی در زندگیت پیش آمد به مصر برو، به نزد عمویت سلام مرا برسان و بگو در اشتیاق دیدار تو غریبان مردم. پدر جان، پدر جان، پدر. و این گونه نورالدین در حسرت دیدار روی برادر به دیار باقی شتافت. آری سرورم. و چه بر سر پسرش آمد؟ یا به جای پدر بر مسند وزارت نشست؟ خیر سرورم. بدرالدین به مدت 2 ماه به سوی پدر نشست و با حاکم روبرو نگردید. در این مدت حاکم وزیر تازه‌ای برای خود
انتخاب کرد و به وزیر تازه فرمان داد تا املاک و خانه های نورالدین را مهرموم کند و بدرالدین را نیز بگیرد و به نزد او ببرد. چه عجیب. حاکم که نورالدین را بسیار دوست می داشت. اما گاه حسادت و بدگویی های دیگران و گوش فرا دادن به آنها باعث می شود تا آدمی قضاوت درستی نداشته باشد. ادامه بده. دیگر چه بر سر بدرالدین آمد؟ در میان لشکریان حاکم غلامی از غلامان نورالدین وزیر سابق بود که یارای تحمل بدبختی فرزند ارباب پیشین را نداشت. بنابراین نزد بدرالدین رفت و ماجرا را به او اطلاع داد و گفت جان خود را بردار و از اینجا برو. یعنی بدرالدین فرار کرد؟ آری سرورم. بدرالدین روی خود را پوشاند و به خارج شهر رفت و در میان راه از زبان مردم میشنید که میگفتند حاکم قصد کشتن بدرالدین را دارد. او رفت تا ناگهان خود را بر سر مزار پدرش دید. بدرالدین غمگین و اندیشناک نشسته بود که مردی به وی نزدیک شد. سرورم، چه شده است که تو را چنین پریشان میبینم؟ این مرد دیگر کیست؟ اندکی پیش خوابیده بودم که پدرم به خوابم آمد و به جهت آنکه بر سر مزارش نیامدم مرا سرزنش کرد. این بود که هراسان بیدار شدم و از بیم آنکه روز به پایان رسد و او را زیارت نکرده باشم با شتاب به اینجا آمدم و هنوز هم نتوانستم آن گونه که شایسته است قبر او را زیارت کنم. خداوند پدرت نورالدین را بیامرزد. او را میشناختی؟ آری، پدرت از دیر زمانی پیش با من داد و ستد داشت و کشتی های پر از کالای تجاریش را همیشه برای من میفرستاد. من برای معامله مدتها در جستجوی تو بودم که اکنون به هم رسیده ای. اکنون از من چه میخواهی؟ اگر دوست داری یکی از کشتی های پدرت را به 1000 دینار میخرم و همینجا قیمت آن را میپردازم. میپذیرم. پس این 1000 دینار را بگیر و همکنون سند فروش کشتی را بنویس و مهر کن. بگیر. این هم قلم و کاغذ. بیا. نویسنده این برگه بدرالدین پسر وزیر نورالدین، یکی از کشتی های به 1000 دینار. بیا بگیر. دیگر همه جا تاریک شده، باید بروم. معامله خوبی بود، سپاسگزارم. بدرود. بدرود. کمی اینجا میخوابم، بعد میروم. ادامه بده. ای ملک جوانبخت، سحر دمیده. اگر مرا مجالی دهید باقی این قصه را امشب برایتان بازگویم. میبینی تشنگی شنیدنم مرا منتظر میگذار یا همیشه سرگاه را بهانه خود میسازی؟ سرورم آرام باشید. شب
زمان قصه گفتن است و روز زمان رسیدن به امور مردم است که شما حاکم و ولی نعمت آنها هستید. شما زنان همیشه با مکر خود و مردان را به راحتی می‌فریبید. قصد فریب ندارم. میدونم. باشد امشب باقی قصه را بگو. امروز نیز زنده میمانی. سپاسگزارم.